که در ولایت سوغد در دایره کارهای سازندگی بنیاد باغ و تکثرهای نو و برقرار نمودن باغ‌های کهنه نیز در نظر داشته شده است. یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالجبار رحمانزاده و رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده از روند برقرارسازی باغ‌های کهنه در ناحیه باباجان غفورов بازدید به عمل آوردند. اطلاع داده شد که به جای 12.6 گکتار باغ‌های کهنه شده در مساحت 10 گکتار باغ سوپر اینتنسیوی بنیاد کرده می شود. درختان موجوده در جمعیت باغپروری سوغد از سالهای 80 قرن گذشته تا به این دم از جهت اقتصادی ثمره خوب نداشتند. از این رو ضرورت به میان آمد که در این موضع باغ سوپر اینتنسیوی بنیاد کرده شود. مسئولین عزم دارند که در این مساحت درختان زردآلو، گیلاس و چهارمغز شنانده با مقصد ثمرناک استفاده نمودن زمین در بین قطارهای نهالان محصولات گوناگون کشاورزی را نیز کشت نمایند. مورد به ذکر است که نهالان گیلاس و زردآلو از ترکیه و چهارمغز از ژاپن وارد کرده می شود که با اقلیم محل مطابق بوده از جهت اقتصادی نیز برتریت خوب دارند. طبق نقشه در اساس برنامه دولتی رشد ساحه باغ و تک‌پروری در دوام 5 سال 4328 گکتار باغ‌های نو بنیاد کرده شدند که از آن 3251 گکتار باغ درختان میوه دهنده می باشد. تنها سال 2020 و جای 25 گکتار باغ اینتنسیوی نقشوی 45.2 گکتار باغ‌های زمانوی اینتنسیوی بنیاد گردید که محصولاتی در چنین باغات استحصال شده پیش از همه صادراتی می باشند. باید گفت که در این سمت در دوام 5 سال در ولایت سوغد در میدان 206 گکتار چنین باغ‌های زمانوی سوپر اینتنسیوی بنیاد کرده شده است. این زمان در ولایت سوغد 70000 گکتار باغات موجود می باشد. تنها سال 2020 626.5 گکتار میدان نوی باغ و تکثر بنیاد کرده شد که آن در آینده نزدیک برای هرچی بیشتر استحصال نمودن میوه زمینه میگذارد. ضمن بازدید از روند بنیاد باغ سوپر اینتنسیوی در جمعیت سهامی به نام سید خواجه اونروخواجیو و یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالجبار رحمانزاده و رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده اطلاع دادند که با جای درختان از جهت اقتصادی کم ثمر در مساحت 7 گکتار باغ اینتنسیوی بنیاد کرده می شود. در آن درختان زردآلو، سیاه‌آلو، سیب، ناک، شفتالو، گیلاس، بادام شنانده خواهد شد. باید گفت که نهالان از خارج مملکت آورده شده و اقلیم مطابق می باشد. اینچنین در زمین‌های جمعیت سهامی به نام سید خواجه اورانخواجیو گرمخانه‌های زمانوی نیز موجود می باشد که این زمان در آنها کبودی و کوچه‌های گوناگون آماده گردیده ایستاده‌اند. در این خواجگی ما حاضر 7 گکتار باغ اینتنسیوی به نقشه گرفته شده است که در این باغ‌های کهنه ساخت‌های پس وجود داشت، همون حساب من باغ‌های زمانوی بنیاد کرده ایجاد طلبات با حاضری بازار به جوابگو برای امنیت آذوقه‌آوری تامین نمودن سبزیجات گرمخانه را به بازار من تامین نموده پمیدار بادرنگ دیگر نمودی سبزیجات گرمخانه کش نموده به بازار میبرند. مساحت گرمخانه در خواجگی نزد 70 سانتی قاضی پمیدار تیار مخای بازار برآورده ایستادیم با دوامش به بازی نزدیک 60-70 سانتی دیگه پمیدار تیار میکنیم. در اساس برنامه دولتی رشد باغ و تک‌پروری در دوام 3 سال تنها در منطقه سلطان آباد ناحیه باباجان غفورov زیاده از 300 گکتار باغ اینتنسیو بنیاد که از خوش صفت و صادراتی میباشند. یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالجبار رحمانزاده و رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده ضمن بازی تاکید کردند که میدان به نقشه گرفته شده باغات باید طبق نقشه و با طرز خاصه بنیاد گردند. اینچنین با تکیه به دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مؤسسه دولتی باغ ملی وحدت در مساحت 5 گکتار باغ سوپر اینتنسیوی بنیاد می‌گردد. ضمن بازدید اطلاع داده شد که مساحت باغ ملی وحدت در ولایت سوغد بیش از 630 گکتار میباشد. این زمان در این موضع باغ‌های میوه دهنده بنیاد کرده شده است. مورد به ذکر است که سال جاری در باغ ملی وحدت در مساحت 5 گکتار باغ سوپر اینتنسیوی زمانوی سیاه‌آلو بنیاد کرده می شود. نهالان سیاه‌آلو از کشورهای اروپا وارد کرده شده حاصل باغات در آینده خیلی خوش صفت خواهد بود و به صادرات نگرانده می شود.